یکی دیگه از شبهاتی که مطرح میشه اینه که خدا بو میکنه. خدا بو میکنه یعنی مثل ما انسان ها که بو میکشیم، بو میکنه، میبوییم چیز رو، همینطور الله جل جلاله هم گویا که این کار رو انجام بده. استدلال دشمنان اسلام از چی است؟ از حدیث است که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودن که کل عمل ابن آدم له الا الصوم، تمام اعمال ابن آدم برای خودش هست مگر روزه. فانه لی، روزه برای من الله جل جلاله است. و انا اجزی به، من خودم هستم که پاداش روزه رو میدم. ولخلوف فم الصائم اطیب عند الله من ریح المسک، بوی دهان روزه‌دار در نزد الله از بوی مسک هم، از بوی مشک هم چیتر است؟ خوشبوتر می باشه. از این روایت استدلال میکنن که الله جل جلاله گویا که دهان روزه‌دار رو بو میکنه، دهان روزه‌دار رو بو میکنه و بوی دهان روزه‌دار در نزد الله جل جلاله بسیار خوشبوتر از مشک هم می باشه. در جواب ما باید بگم که اولا اگر خدا چیز رو خوشتر از چیز دیگری بدانه، محبوبتر از چیز دیگری بدانه، اشکالی نداره. مگر بعضی از انسان‌ها در نزد الله محبوبتر از بعضی از انسان‌های دیگر نیستن؟ به همین ترتیب بعضی از بوها هم به نزد الله جل جلاله محبوبتر میباشه از بعضی دیگر از بوهای دیگر. اما استدلال اینا استدلال درست نیست. چرا استدلال درست نیست؟ به خاطر اینکه در کجای حدیث آمده که الله بو میکشه؟ فرمودن رسول الله صلی الله علیه و سلم لخلوف فم الصائم، بوی دهان روزدار اطیب عند الله من ریح المسک، این در نزد الله بسیار خوبتر و خوشبوتر است نسبت از بوی مشک. ولی در اینجا نگفته که الله جل جلاله میاد چیکار میکنه؟ بو میکشه. در کجای حدیث این چیز آمده؟ و این چیزی است که خودشان از پیش خودشان اضافه میکنن. در حقیقت منظور حدیث رسول الله صلی الله علیه و سلم تشویق هست، تشویق است که بندگان رو تشویق بکنه به طرف روزه گرفتن و بنده نباید که به خاطر اینکه به هر حال دهان او بو میده دست از روزه برداره، نه خیر. و گویا که به نوعی برای مخلوق میرسانه، برای انسان ها میرسانه که شما از این بوی بد دهان خود تنفر نکنه. چرا؟ چون این بوی بد دهان در نزد الله بسیار با ارزش هست، بسیار با ارزش می باشه و این خود یک نوع تشویق است برای انسان ها. به هر حال اگر باز مسیحی ها بر ما اعتراض بکنن، باز میریم داخل کتب خودشان، مثلا در نامه‌ای که پولس به کورنتوس نوشته در باب دوم شماره 14 و 15 اینجا میگه یظهر بنا رائحة معرفتی فی کل مکان، خدا بوی معرفتش رو در هر مکانی چه کار میکنه؟ ظاهر میکنه. گویا که خدا بویی داره. اینجا برای خدا چیکار کرده؟ بوی ثابت کرده. حالا تو که برای خدا بو ثابت میکنی که الله بو داره، یک بویی داره و بوی او در هر جایی پخش میشه، حالا تو رو چی آمده که به ما مسلمان ها اعتراض میکنی که پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودن بوی دهان روزدار در نزد الله خوشبوتر است، در حالی که تو برای خود الله داری بو ثابت میکنی. همچنین در عبارات دیگری از کتب اونها چنین چیزی ذکر شده.